سلام، من میلادم و اینجا میلی پرافته، بنگاه خبرپراکنی دنیای جادوگری رولینگ و این هم سومین اپیزود این برنامه هستش که قراره توی این برنامه بپردازیم به روند ساخت سریال، اتفاقاتی که تا الان افتاده برای ساخت سریال هری پاتر که شبکه HBO داره از روی رمان‌های جی.کی رولینگ، رمان‌های هری پاتر جی.کی رولینگ اونو اقتباس میکنه. با من همراه باشین، قراره بریم کلی فیلم و عکس و غیره از لوکیشن ها و بازیگرهای سریال سر صحنه فیلمبرداری ببینیم. خب چیزی که تا الان توی این 2-3 ماه گذشته از روند ساخت سریال منتشر شده و میدونیم این هستش که اولین اتفاق این بودش که رولینگ توییت زد و توش نوشتش که فیلمنامه 2 اپیزود اول سریال رو خونده و از نظرش بی‌نظیر بوده. وقتی رولینگ بگه بی‌نظیر بوده، با توجه به اینکه خودش هم تجربه فیلمنامه نویسی توی سگانه جانوران شگفت‌انگیز رو داشته، امیدوار میشه بود که قرار اتفاقات جالبی توی سریال بیفته. ولی یه چند وقت بعد یه سری عکس اومدش بیرون از لوکیشن هایی که توی همون استودیویی که قبلا داشتن هری پاتر رو توش میساختن برای فیلم ها، یه سری لوکیشن دیگه دارن اونجا اضافه میکنن و میسازن. مثلا سکوی 934 رو مثل اینکه دارن لوکیشنش رو کامل میسازن، مثل اینکه اصلا عکس اومده نمیشه جای دیگری نمیشه باشه به غیر از سکوی 934 ایستگاه کینگز کراس لندن و دارن کامل میسازنش که خب خیلی جالب میتونه باشه. بعدش یه سری عکس دیگه اومد که احتمال خیلی زیاد سرسرای بزرگ، اونجایی که بچه‌ها میزای گروه ها هستش که حالا غذا میخورن و هستن و غیره، و سرسرای ورودی که اون در اصلی بزرگ باز میشه و سرسرای ورودی و پلکان کنارشه و ورودی سرسرای بزرگ، اینا رو دارن میسازن. چند تا عکس هم اومد که مثل این که پریوت درایو هم یه بخشیشو اونجایی که درزلی ها، خانواده هری و هری بالاجبار باید اونجا زندگی کنه رو یه بخشیشو دارن میسازن که این هم خیلی جالبه. در کنار همون استودیو، اون چیزایی که قبلا ساخته بودن، دارن اینا هم اضافه میکنن و میسازن و میشه گفتش که خب باید تصویر قشنگتری رو توی سریال شاهد باشیم از این اتفاقات. یه سری خبر دیگه اومد که یه سری از عوامل سریال رو معرفی کرده بودن. من نمیخوام به اونا بپردازم چون فکر میکنم خشایار تو برنامه پاترپدیا به تفصیل در موردش رو صحبت کرده و نظر و تئوری‌های خودش رو درباره‌اش گفته. ولی یه خبر جالبی که اومد و برای خود من هم جالب بود این بود که جان نولان قراره که سرپرست جلوه‌های بصری و موجودات سریال باشه. جان نولان تخصصش توی مکانیکال، موجودات مکانیکال و رباتیک. قبلا توی فیلم جوراسیک ورلد کار کرده که ادامه همون مجموعه پارک جوراسیک استیون اسپیلبرگ هستش. توی اون حضور داشته و چند تا از موجوداتی که ما توی اون مجموعه میبینیم دایناسورهای مکانیکال هستند، این کامپیوتری سی جی آی نیستن، از رباتیک و مکانیک استفاده کردن و این موجودات رو ساختن که حالا با رادیو کنترل احتمالاً کنترلشون میکنن که خیلی، این به نظر من خیلی خبر خوبی بود. این یعنی این که ما از این پرنده و چرنده و حالا حیوانات عجیب غریب دنیای هری پاتر که قراره باشون روبرو بشیم سی جی آی و کامپیوتری نیستش و قراره که واقعی باشن و این یعنی این که دیگه اون تاریکیه وجود نداره، این که تصویر رو به خاطر این که معلوم نشه این کامپیوتریه و کیفیت خوبی نداره تصویر رو تاریک کنن و عجیب غریب کنن که سختم بشه، اصلا زشتم بشه، از نظر من بیریخ بشه. این خب خبر خوبی واسه من بود و به نظرم نوید این رو میده که قرار سریال پر رنگ و لعابی رو پیش رومون داشته باشیم. ولی یه خبر مهمتر از اون این بودش که مدیر تصویربرداری این سریال قرار آدریانو گلدمن باشه. آدریانو گلدمن یه کارنامه خیلی خوب داره، تو دنیای فیلم و سریال بریتانیا خیلی حضور داشته. 28 اپیزود از سریال کرون رو ایشون
مدیر و سرپرست تصویربرداری بوده و 8 اپیزود هم از سریال آندور که قبلا گفتم یه سریال در حال پخشه، فکر کنم سیزن دومش داره پخش میشه که مال دنیا و فرانچایز جنگ ستارگان یا همون استار وارز هستش. 8 اپیزود هم مدیر و سرپرست فیلمبرداری این سریال بوده. این خبر خوبی رو میده بهمون. خودش اومدش و صحبت کردش. یه شایعه‌ای بود که مثل اینکه قراره فصل اول و دوم سریال 6 قسمتی باشه، ولی تو مصاحبه‌ای که داشتش آقای گلدمن تایید کردش سیزن اول سریال 8 قسمت داره. با توجه به اینکه حجم کتاب سنگ جادو سیزن اول و تالار اسرار سیزن دوم تقریبا یکسان هستش، فکر می‌کنم یک فصل یا 2 فصل بیشتر هستش تالار اسرار نسبت به سنگ جادو. با توجه به اینکه حجم تقریبا یکی دارن، احتمالاً سیزن دوم هم 8 قسمتی خواهد بود و اینکه خودش هم تایید کرد تو مصاحبهش، مثل اینکه گفته که قرار سریال پررنگ و لعابی داشته باشیم، سریال رنگاورنگی باشه. این خبر خوبیه، من دوست دارم و اون فضای جادویی رو ما قراره توی تاریکی نبینیم، با رنگ ها اون جادو رو لمسش کنیم. من خودم تصویربرداری که تو سریال کرون هستش رو خیلی دوست دارم. قاب‌های خیلی قشنگی داره، تصویرهای خیلی قشنگ گرفته شده و فکر میکنم که انتخاب خیلی خوبی برای این سریال باشه. ولی از عوامل سریال که فاصله بگیریم و بریم کنار و برگردیم به خود سریال، اون چیزی که واسه همون جالب تره اینه که خبر اومدش که باغ وحش لندن امروز خبراییه. امروز منظورم امروز نیست، تو اون خبر است که احتمال فکر کنم 2 ماه پیش باشه خبریه و خب کلی طرفدار و غیره و اینا ریختن تو باغ وحش لندن. باغ وحش لندن رو بسته بودن برای سکانسی که هری به همراه درزلی ها و دوست دادلی میرن به باغ وحش لندن که هری اونجا با یه مار صحبت میکنه و البته دادلی هم به فنا میده. چند تا عکس اومد از بازیگر خانواده درزلی، یعنی پتونیا و ورنون، که حالا قبلا عکساشون دیده بودیم، در موردشون صحبت کرده بودیم. گریماشون خیلی جالبه، فضا و لباسایی که پوشیدن خیلی شبیه به اون اتفاقات دهه 90 هست، چون الانی که این سریال رو دارن بازی میکنن خیلی چیزا نسبت به سال 1991 که در واقع هری قراره 11 ساله بشه و اول سپتامبرش بره هاگوارتس خیلی فرق میکنه و تفاوت پیدا کرده. استایل لباس ها، گریما، ورنون سیبیلی که واسش گذاشتن خیلی بامزه است و میشه من خیلی امیدوار به این کردش که قراره اتفاقات عجیب و غریب و جالبی رو ببینیم. اما یه چیز مهمتر، قبل از اینکه این خبر بیادش یه عکس منتشر شد از دامینیک مکلافلین که بازیگر نقش هری پاتر هستش، با اولین گریم هری پاتر توی لباسش یه عکس انداخته بودن و اونو منتشر کردن. همونطور که میبینین هری رو میبینیم، یعنی دامینیک مکلافلین رو در نقش هری میبینیم با گریم هری پاتر، لباس هاگوارتس تنشه، کراوات گروه گریفیندور رو زده و البته پلیوری هم که تنشه رنگبندی دوره یقش مربوط به گروه هاگوارتس هستش. نکته اول جای زخمی هستش که روی پیشونیشه. البته که این جای زخم هم شبیه سائقه هست ولی با زخمی که توی فیلم بودش فرق میکنه. توی فیلم اون زخم بیشتر شبیه یک ان برعکس بود یا یک زدی که یه خود زاویه‌اش تغییر پیدا کرده، اما اینجا میبینیم که یه خود متفاوت تر از اون هستش و بیشتر شبیه زائقه است و برجسته تر هم هستش. همونطور که تو عکس اگه دقت کنین زخمه برجسته است، یعنی این که اصلا انگار گوشت اضافه آورده زخمه. اما چیز جالبتر این عکس برای من کلاکتی هستش که دست دامینیک مکلافلینه.
می‌بینین کلاکت شاید یه وسیله بیادش که تو دنیای فیلم و سریال که حالا مثلا یه تق صدا میده و دوربین صدا، اکشن، حرکت فلان، نه این خبرها نیست. روی کلاکت ها اطلاعاتی رو می‌نویسن که منشی صحنه و ادیتور بعداً از اون اطلاعات استفاده میکنن برای ادیت صحنه ها، برای چیدن صحنه هایی که برداشت کردن که اینا رو چجوری پشت سر هم بچینن، کدوم صحنه مال کجاست، تایملاین هم دست منشی صحنه باشه هم دست ادیتور باشه. به خاطر همین اطلاعاتی که روی کلاکت هستش خیلی جالب و خیلی هم مهمه. اما اطلاعاتی که تو کلاکتی که دست دامینیک هستش خیلی جالب تر میکنه. بریم دوباره بریم سراغ عکس. کلاکت رو ببینید، بالاش نوشته هری پاتر که خب هری پاتر بله سریال هری پاتره، ولی نوشته اپیزود 101. این یعنی که سیزن اول اپیزود 1. بعد نوشته اسلات 101/1 یعنی اسلات اول از اپیزود اول فصل اول. بعد نوشته تیک یعنی برداشت اول. سین یعنی صحنه اول. بعد رول A201 که اینا اطلاعات فنی دوربین هستش، لنز 18 میلیمتری، تاریخ 14/7/2025، کارگردان مارک مایلود و البته همونطور که قبلا یکم قبلتر گفتم دایرکتور آف فوتوگرافی یعنی مدیر و سرپرست فیلمبرداری آدریانو گولدمن هستش. چه چیز این کلاکت اصلا جالبه؟ ما کلی با هم دیگه نشستیم با بچه‌های مرکز دانشجویی عوامل مرکز دانشجویی تو گروهی که داریم نشستیم صحبت کردیم و حرف زدیم دربارش. خیلی جالبه. اگه دقت کنین نوشته صحنه اول برداشت اول. اطلاعاتی که روی کلاکت هست 2 تا فرضیه رو برای ما مطرح میکنه. اول این که خب این روز 14/7 یعنی 14 جولای داریم تو تصویر تاریخش رو میبینیم، احتمالاً اولین روزی بوده که دامینیک مکلافلین آفیش بوده، یعنی اینکه با حاضر بوده برای فیلمبرداری آفیش بوده و گیریم کرده، لباس هاگوارتس و گریفیندور رو پوشیده اومده بیرون. عوامل ساخت سریال خیلی ذوق زده شدن، یه کلاکت اونجا بوده دادن دستشو گفتن بیا با همین یه عکس بگیریم که حالا منتشرش کنیم و خبری بشه که حالا ما به این طریق ساخت سریال رو شروع کردیم. اما فرضیه دوم که اگر ما اطلاعات روی کلاکت رو درست در نظر بگیریم، یعنی اینکه این کلاکت رو همین جوری دست دامینیک نداده باشن و اطلاعات روش درست باشه در نظر بگیریم، یعنی اینکه تو اولین اپیزود و تو اولین صحنه سریال ما قراره که هری رو با لباس هاگوارتس ببینیم. این یه مقدار با اتفاق تو کتاب متفاوته دیگه. ما اصلا کتاب رو با هری شروع نمی‌کنیم، ما کتاب رو با خانواده درزلی شروع می‌کنیم. این که چه خانواده معمولی هستن، ورنون و پتونیا کیا هستن، بچه تازه به دنیا اومدنشون حالا کاری نداریم، ولی خب ورنون کیه، شغلش چیه، چقدر از جادو و چیزای خرافاتی و اینجور چیزا بدش میاد و میخواد که یه آدم معمولی باشه کاملا. ولی خب اولای سریال اینیه، تازه بعدش سرکله پروفسور مکگانگل پیدا میشه، بعدش پروفسور دامبلدور و هگریدی که تازه هری نوزاد رو میاره که بذارن در خونه درزلی ها. این میشه صحنه‌های اول سریال. یا ما قراره که سریال اگر اینطوری در نظر بگیریم که اطلاعات روی کلاکت درست هستش، یا قراره که سریال رو از توی هاگوارتس شروع کنیم و حالا فلش بکی زده میشه به 11 سال قبل و حالا توضیحات و اتفاقاتی که میفته، یا اینکه ماجرا خیلی عجیب غریب میشه برامون که من نظر خودم اینه که همون فرضیه اول، این که یک کلاکتی اونجا بوده دادن دست دامینیک گفتن بیا ازت یه عکس بگیریم. بعید میدونم سریال اولین صحنه و اولین سکانسش توی هاگوارتس باشه. به هر حال ولی خب ماجرا خیلی جالب میکنه. دامینیک هم که خب نگم که چقدر شبیه هریه که
توی کتاب توصیف شده، صورتش، چشاش، اصلا نگاهی که داره خیلی بامزه است، خیلی دوست داشتنیه و خیلی واسم جالب و من خودم واقعا عکسو که دیدم خیلی ذوق کردم. اما خب اتفاق باغ وحش و اینا هم که بهتون گفتم و چند وقتی خبری نبود تا اینکه یهو یه فیلم اومدش بیرون که هری رو به همراه هاگرید توی یکی از خیابونای لندن لای یه مش ماشین قدیمی نشون میداد و خب فهمیدیم که اون روز اونجا خیابونها رو بستن، قطعا کلی ماشین قدیمی دهه 90 ریختن تو خیابون و هری به همراه هاگرید دارن از خیابون رد میشن و میان توی پیاده رو قدم میزنن که احتمال خیلی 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 زیاد همون صحنه هستش که هری داره به همراه هاگرید میره به لیکی کالدرن یا همون پاتیل لرزدار به قول خانم اسلامیه و با هم برن به کوچه دایگون برای اینکه هری خریدهاش رو بکنه و البته بانک گرینگوتس. احتمال خیلی زیاد اون صحنه هستش که اینا مشغول تو خیابونای لندن مشغول رفتن به پاتیل لرزدار یا لیکی کالدرن هستن. و خبر بعدی که چند وقت بعدش منتشر شد این بود که اصلا خبر دادن که توی ایستگاه کینگز کراس یه خبراییه. این خبر چند وقت قبل، چند روز، فکر کنم 1-2 هفته قبل از اول سپتامبر بودش. همونطور که میدونی اول سپتامبر خیلی از طرفدارا میرن به ایستگاه کینگز کراس لندن. تا چند سال پیش شهرداری لندن اصلا یه مراسم برگزار میکردش که قطار سریع‌السیر هاگوارتس از سکوی 934 رأس ساعت 11 اینو اعلام میکرد در حال حرکته و کلی طرفدار هری پاتر از همه جا می اومدن، کلی توریست می اومدش اونجا. ولی تو 2-3 سال گذشته حالا خود شهرداری لندن گفته که شلوغ میشد ایستگاه و مسافرها اذیت میشدن و ایستگاه شلوغی، البته خب ایستگاه کینگز کراس واقعا ایستگاه شلوغی هستش ولی خب اون درآمدی که داشتش رو ازش چشم‌پوشی کردن و این مراسم رو تعطیل کردن. خلاصه 1-2 هفته قبل از اول سپتامبر که طرفدارا باز همچنان میرن به ایستگاه کینگز کراس، یه خبری اومد که ایستگاه کینگز کراس یه خبراییه. خبرم این بودش که دلیلش این بودش که از اونجایی که این هم گفتم یه ایستگاه پر رفت و آمدی هستش، مسافرها دیده بودن که یه سری لوازم فیلمبرداری و غیره و این چیزا دارن میارن و حد زده بودن که قراره که همین روزا توی ایستگاه کینگز کراس فیلمبرداری بشه و احتمالاً خیلی زود این کارو کردن که به اول سپتامبر نخوره و طرفدارا نیان و شلوغ بلوغ نشه، کلی آدم و توریست و غیره و اینا نیان، اصلا فیلمبرداری به هم بریزه و شلوغ بلوغ بشه و حاشیه هم درست بشه. و بله یه چند تا عکس و فیلم اومدش که خانواده ویزلی رو داشتیم میدیدیم که در حال رفتن به داخل ایستگاه کینگز کراس بودن. ایستگاه کینگز کراس رو برای چند ساعتی تعطیل کرده بودن که اون صحنه‌ای که هری توی ایستگاه کینگز کراس با خانواده ویزلی آشنا میشه و مالی ویزلی راهنماییش میکنه که چطور از حصار رد بشه و وارد سکوی 934 بشه. کلی عکس اومد از مالی ویزلی، دوقلوهای ویزلی، خود ران، دامنیک و البته جینی و پرسی. عکس‌ها خیلی جالبی بود، گریما و لباس‌ها خیلی بامزه و جالب و دوست داشتنی بود. اینجا هم قشنگ اون فضای دهه 90 رو می‌دیدیم، مثلا بازیگر نقش مالی رو کامل با یه گریم دهه 90 می‌بینیم، مدل موهاش، گوشواره‌ای که گردنشه، کیفی که انداخته، نوع لباسایی که تنش کرده، همه اصلا قشنگ فضای دهه 90. عکسی که مثلا از دوقلوها اومده با ژاکت چرمی میبینیمشون و یه شلوار پارچه‌ای راه و عکسی هم که از رون هستش، یه تیشرت تنشه که این روی تیشرت عکس لوگو تیم چادلی کننز هستش و یه پیرن از این پیرنای کلفت حالت پشمی روی تیشرتش پوشیده و یقه های پیرنه بازه، یه استایل کاملا دهه 90 با مزه. و همینطور هم بازیگر نقش جینی رو میبینیم که اونم باز خیلی با مزه است، صندل قرمز و جوراب زرد پاشه با یه شلوار سرهمی کبریتی قهوه‌ای و یه پلیور بافتنی، کاملا برازنده یک ویزلی، لباسای بامزه و دوست داشتنی و البته موهای جینجری که همشون دارن.
این بود اتفاقات و حواشی که در حال روند ساخت سریال هستش. امیدواریم که همه چیز خوب پیش بره، حاشیه نداشته باشه این سریال و البته که تا سال 2027 خیلی مونده، چون رسما اعلام شدش که دیگه رسما اول سپتامبر رسما اعلام شدش که سریال سال 2027 میاد و سال 2037 هم تموم میشه. با اینکه تقریبا 2 سال مونده به سال 2027، ولی امیدواریم که روزا زودتر بگذرن، برسیم به دیدن این سریال که احتمالا هممون برای دیدنش کلی شور و شوق داریم. و آخرین خبر این برنامه هم این بودش که همون روز اول سپتامبر توی موزه راهن بریتانیا یه عکس از توی اون موزه منتشر شد که کلی چمدون رو هم دیگه است و بالای این چمدونه کلاه گروه بندیه و این اولین تصویری بود که ما از کلاه گروه بندی که قراره توی سریال باهاش رو بشیم رو میبینیم که دارین رو تصویر میبینین. این کلاه گروه بندی سریال هری پاتر HBO هستش. خب همین بود اتفاقات و حواشی روند ساخت سریال هری پاتر که موضوع سومین اپیزود برنامه ایمیلی پرافت بود. همین بودش. امیدوارم دوست داشته باشین. شما هم نظرتون رو بگین در مورد عکسایی که دیدین، بازیگرا، گریم ها و عواملی که درباره‌شون صحبت کردیم، درباره گریم هری، اطلاعات روی کلاکت. شما هم نظرتون رو برامون کامنت کنین. اپیزود بعدی خیلی زود پخش میشه. قراره به یه سری حواشی بپردازیم، حواشی دنیای جادویی رولینگ، نه فقط صرفا سریال، ولی قراره به یه سری حواشی بپردازیم تو اپیزود بعدی. همراه من باشید با برنامه میلی پرافت اپیزود 4 خیلی زود برمیگردیم پیشتون. مرسی، منتظر نظراتتون هستم. اینستاگرام من مرکز دنیای جادوگری، این زیر جفتش میاد، کانال تلگرام مرکز دنیای جادوگری و توییتر کلی خبر و اتفاق و غیره همه جا میذاریم. البته که اگر از این ویدیو خوشتون اومدهش خوشحال میشم لایک کنید و بزرگترین کمکی که میتونید بهم بکنید اینه که این برنامه رو به بقیه طرفدار هری پاتر هم معرفی کنید. مرسی ازتون، دمتون گرم. لایک کنید، سابسکرایب کنید اگه دوست داشتین و قطعا کامنت هم حتما بذارین برام. مرسی، خداحافظ.